آیا ایران توی جنگ با عراق شکست خورد یا اونطوری که رسانه‌های داخلی میگن ایران پیروز جنگ بود؟ ایران چه سیاستی رو در جهان پیش رو گرفت که مجبور شد در مقابل خسارت 97 میلیاردی که عراق توی جنگ به ایران زد نه تنها مهر سکوت بر لبش بزنه بلکه خیلی جاها در مقابل عراق کوتاه هم بیاد؟ همه اینها در حالیه که کویت برای جنگی که کمتر از 1 سال طول کشیده بود از عراق 52 میلیارد دلار خسارت گرفت و تا سال 2021 عراق بخشی از سهم فروش نفتش رو به کویت میداد. برای جواب این سوال باید بریم سر داستان صلح ایران و عراق. همطور که میدونید قطعنامه 598 تو 29 تیر 66 صادر شد. چون هیچ کدوم از شروط ایران مثل متجاوزگر شناخته شدن صدام و تعیین خسارت ایران رو نداشت، آقای خمینی قبولش نکرد و حتی قبولش رو خیانت میدونست. عراق اما سریع قبول کرد چون قسمت‌های مهمی از خاکش مثل فاو و جزایر مجنون و بخشایی از کردستان عراق دست ایران بود. سال 67 اما برای ایران خیلی بد شروع شد. فاوی که 2 سال بود دست ایران بود و ایران اونجا بیمارستان و پل و غیره ساخته بود و کلی سرمایه گذاری کرده بود، 3 روزه از چنگ ایران در اومد و بعدش هم شلمچه و حاجی عمران و جزایر مجنون و دومینوی شکست ایران به سرعت داشت میرفت جلو. دیگه تو تیر 67 بود که خوزستان در معرض سقوط بود که قطعنامه‌ای که سال قبل پذیرشش خیانت به حساب می اومد تو 27 تیر 67 توسط آقای خمینی قبول شد. تو 29 مرداد هم در حالی که بخشایی از خاک ایران دست عراق بود، به خصوص حوزه اروندرود که خیلی هم مهم بود، آتش بس اجرا شد. ادعای صدام به اروندرود یه ادعای خیلی قدیمی بود. حتی زمان شاه هم با هم سر این قسمت مشکل داشتن که تهش رسید به قرارداد 1975 الجزایر که ایران و عراق با وساطت الجزایر صلح کردند. اسفند ماه سال 1353 با گفتگوهای مسئولان ایران و عراق در الجزایر پیش زمینه امضای پیماننامه‌ای به وجود اومد. صدام حسین نایب رئیس جمهور عراق هم در 9 اردیبهشت ماه سال 54 همراه با هیئتی به تهران اومد. در نهایت در تاریخ 13 ژوئن 1975 میلادی، یعنی 23 خرداد سال 54 شمسی، قراردادی مرزی بین ایران و عراق در بغداد و در حضور عبدالعزیز بوتفلیقه عضو شورای انقلاب و وزیر امور خارجه الجزایر طبق این قرارداد اروندرود شد مرز آبی ایران و عراق و صدام از ادعاش به کل اروندرود دست برداشت و گفت دیگه عربای خوزستان رو به شورش دعوت نمیکنه. ایران هم در مقابل متعهد شد که بارزانی ها که کردای عراق بودن و دیگه حمایت نکنه و به تمامیت ارضی هم احترام بذارن. بعد جنگ اما صدام این قرارداد رو پاره کرد و بعد 8 سال جنگ که آتش بس اجرا شد، چون دست بالا رو توی جنگ داشت هیچ رقم کوتاه نمی‌آمد و میگفت حاشیه اروندرود برای عراقه. واسه همینم مذاکرات صلح ایران و عراق 2 سال طول کشید تا اینکه صدام یه تصمیمی گرفت که ورق همه چیز به نفع ایران برگشت و اونم تصمیمش برای حمله به کویت بود. یعنی اگر صدام به کویت حمله نمی‌کرد احتمال این بود که ایران حاشیه اروندرود رو برای همیشه از دست بده. حالا بریم سر ماجرای حمله عراق به کویت و ببینیم که چرا این موضوع شد نقطه شانس ایران. اما پیش زمینه حمله به کویت این بود که صدام موضعش رو با ایران مشخص بکنه و با ایران به صلح برسه، به خاطر اینکه نمیتونست همزمان توی 2 تا جبهه بجنگه. به خاطر همینم توی 1 اردیبهشت 69 فردی به اسم ابو خالد با 2 نامه محرمانه، یکی از طرف صدام حسین و اون یکی از طرف یاسر عرفات اومد ایران. صدام حسین نامش خطاب به آقایان رفسنجانی و خامنه‌ای بود و درخواست صلح داد و گفت مقامات 2 کشور در ماه مبارک رمضان در مکه دیداری داشته باشند. صدام گفت که ما 2 کشور اسلامی هستیم و نباید با هم بجنگیم و جنگ ما به جهان اسلام ضربه میزنه و به خاطر رضای خدا و خوشحالی جهان اسلام بهتره تو ماه مبارک رمضان تو مکه ملاقاتی داشته باشیم تا از ریختن خونهای جدید
جلوگیری کنیم. بعدم پای اسرائیل رو وسط میکشه و میگه اسرائیل میخواد به مسلمانای جهان مسلط بشه و ما باید در جهت آزادسازی قدس تلاش کنیم و نامش رو با خدا یا تو خود گواه باش که من ابلاغ کردم تموم میکنه. البته میدونیم که هدف صدام حمله به کویت بود، نه صلح جهان اسلام و آزادسازی قدس. یاسر عرفات هم توی نامش اصرار میکنه که ایران پیشنهاد صدام حسین رو بپذیره و توی مکه ملاقات بکنن و صلح بکنن. همچنین درباره مهاجرت 3 میلیون یهودی به فلسطین میگه و درباره اسرائیل صحبت میکنه. رفسنجانی اما با لحن تندی جواب نامه صدام رو میده و میگه اگر 8 سال پیش به جای اعزام سرباز پیغام میفرستادی، الان دو ملت ایران و عراق و شاید کل جهان اسلام انقدر خسارت نمیدیدن. و پیشنهاد میکنه که اول وزیران خارجه دو کشور با هم ملاقات کنند و به تفاهم برسند و بعدش دو کشور با هم صلح کنند و نامش رو با 2 آیه 88 سوره هود با محتوای زیر به پایان میرسونه و منظورش هم این بوده که من قصدی جز اصلاح ندارم و توفیق من به جز یاری خدا نیست و به اون توکل کردم و به سوی اون باز میگردم. بعدش هم آیه 47 سوره طه رو میگه که به معنی درود بر کسیه که از راه راست پیروی کنه. هدف رفسنجانی هم از آوردن این دوتا نامه کنایه زدن به صدام بوده که یعنی تو در راه راست قرار نداری و درود به تو اگه از راه راست پیروی کنی. صدام حسین تو 29 اردیبهشت جواب نامه رفسنجانی رو میده و کمی از لحن نامه و عبارت درود بر کسی که از راه راست پیروی کنه انتقاد میکنه و میگه ما حسن نیت داریم و پیشنهاد ملاقاتش رو تکرار میکنه و میگه اگه ایران نمیخواد تو عربستان ملاقات کنی میتونه جای دیگه ای رو پیشنهاد بده. تو پرانتز بگم که رابطه ایران و عربستان بعد از کشتار مکه توی سال 66 و حمله به سفارت کویت و عربستان توی ایران به طور کامل قطع شده بود که البته توی این ویدیو به طور کامل توضیح دادیم. رفسنجانی در 28 خرداد در جواب نامه صدام دوباره تکرار میکنه که اول باید وزرای امور خارجه با هم صلح کنند و به توافق برسند، بعد اونا دیدار بکنن. صدام هم تو 25 تیر طی نامه قبول میکنه، اما دیگه تو این نامه اسم آقای خامنه‌ای رو حذف میکنه و فقط رفسنجانی رو مخاطب خودش قرار میده. بعد از موافقت ایران با صلح، عراق در 11 مرداد 69 به کویت حمله میکنه. کویت حامی عراق در جنگ با ایران بود و وقتی با تصرف فاف توسط ایران دست عراق از خلیج فارس کوتاه شد، نفت عراق رو صادر میکرد. اما صدام حسین مدعی شد که تو جنگ ایران و عراق که قیمت نفت رفت بالا، کویت سود زیادی کرده و به خاطر همین باید وام هایی که به عراق داده رو ببخشه که کویت زیر بار نمیره و عراق به کویت حمله میکنه. شیخ کویت به عربستان فرار میکنه و صدام حسین کویت رو اشغال میکنه. شروع این جنگ برای هیچ کشور قابل قبول نبود. حتی شوروی که تو جنگ ایران و عراق حامی تسلیحاتی عراق بود و یه عالمه تانک و سلاح‌های پیشرفته به عراق داده بود. اما چرا همه کشورها مخالف شروع این جنگ بودن؟ به 2 دلیل. اولا خلیج فارس بعد از 8 سال جنگ تازه 2 سال بود که از ناامنی خارج شده بود و نفت به ثبات رسیده بود و جنگی دوباره واقعا قابل تحمل نبود. دوما با اشغال کویت صدام 20% منابع نفتی جهان رو در دست می گرفت و رسما امپراتور نفت می شد و کسی بدون اجازهش آب نمیتونست بخوره. صدام حسین تو 8 و 12 مرداد 2 تا نامه دیگه به رفسنجانی میزنه و درخواست صلحش رو تکرار میکنه و رفسنجانی تو پاسخش تو 17 مرداد میگه که به شرطی که به قرارداد 1975 الجزایر برگرده و مناطقی از خاک ایران که اشغال کرده بوده رو تخلیه کنه. صدام تو 23 مرداد موافقت نهاییشو با شروط ایران اعلام میکنه و رفسنجانی رو برادر علی اکبر هاشمی رفسنجانی خطاب میکنه. عراق و ایران توافق میکنن و تو 26 مرداد اسرا مبادله میشن. خامنه‌ای برای این موفقیت رفسنجانی بهش نشان فتح میده و محبوبیت رفسنجانی در جامعه ایران به شدت افزایش پیدا میکنه، چون تونسته بوده یکی از بزرگترین بحران‌های ایران
که ممکن بود موجب از دست رفتن بخشی از خاک ایران بشه رو البته با مقدار زیادی شانس حل کنه. جنگ عراق و کویت به ضرر همه کشورها بود بجز ایران. برای ایران یه لقمه چرب و نرم بود و دو سر برد بود، چون میتونست بابتش هم از عراق هم از جامعه جهانی امتیاز بگیره. بعد از حمله عراق به کویت همه کشورها اعلام موضع کردن و مرزاشون رو روی عراق بستن بجز ایران. حتی وزیر امور خارجه عراق که میخواست بره شوروی میاد ایران و از ایران به شوروی میره. این یعنی در طول جنگ اگه عراق نیاز به دارو و غذا داشت، از مرز ایران که از غذا خیلی هم گسترده بود میتونست تامین بکنه. از اون ورم همه کشورهای عربی و غرب التماس دعا از ایران داشتن که این کارو نکنه و حاضر بودن هر کاری کنن که ایران از عراق حمایت نکنه. این یک فرصت طلایی برای ایران بود که ایران تا حدی تونست ازش استفاده بکنه. حالا اقدامات مثبت و منفی رفسنجانی در رابطه با این موضوع رو یکی یکی میگیم. در رابطه با عراق، اولا همونطور که گفتیم تونست مرزاشو به حالت قبل برگردونه. دوما در ازای فرستادن غذا و دارو به عراق از صدام بخواد که مجاهدین رو به ایران تحویل بده. اما امتیازاتی که از جامعه جهانی میگیره به مراتب بیشتر بوده. وزیر خارجه امارات در 14 شهریور به ایران میاد و به خاطر رفتارهای گذشته امارات با ایران عذرخواهی میکنه و از ایران میخواد در بیرون کردن صدام از کویت کمک کنه. شیخ کویت هم که به عربستان فرار کرده بود به رفسنجانی پیام میده و ازش درخواست میکنه که از عراق حمایت نکنه و مبلغ 20 میلیون دلار به زلزله زدگان رودوار کمک میکنه. آمریکا به ایران پیام میده که قصد حمله به عراق رو داره و خواستار حمایت ایران بوده و برای حسن نیت 1 میلیارد دلار از دارایی‌های بلوکه شده ایران رو آزاد میکنه. حتی عربستان که به خاطر ماجرای مکه با ایران قطع رابطه کرده بود خواستار رابطه با ایران میشه. سید محمد باقر و سید عبدالعزیز حکیم هم به ایران میان و به رفسنجانی میگن که مخالفای صدام توافق کردن و صدام سقوط میکنه. رفسنجانی هم البته 100,000 دلار بهشون کمک مالی میکنه. فرانسه هم به ایران پیام میده که چه توقعی از قطعنامه 598 داره. حتی قیمت نفت هم به نفع ایران در حال بالا رفتن بود. ایرانی که به نفت بشکه 20 دلار قانع بود الان با نفت بشکه 40 دلار مواجه شده بود و خیلی از کشورها نسیه‌ای از ایران نفت می‌خریدن. خلاصه ایران تو وضعیت خیلی خوبی قرار داشت. اما از طرف دیگه تو ایران هم خبرایی بود. جامعه سیاسی ایران هم دو بخش شده بود. عده‌ای میگفتن باید با آمریکا علیه عراق همکاری کرد و عده‌ای دیگه میگفتن که باید با عراق علیه آمریکا همکاری کرد. این دسته دومی که میگفتن ما باید پشت صدام حسین در بیاییم و با آمریکا بجنگیم، تندروهای چپ ایرانی مثل علی اکبر محتشمی پور و صادق خلخالی و هادی خامنه‌ای برادر آقای خامنه‌ای بودن. هادی خامنه‌ای توی سخنرانی تو مجلس گفت که ما باید پشت صدام در بیاییم و با آمریکا بجنگیم، چون این جنگ ادامه جنگ‌های صلیبیه و فتوای امام هم جنگ با آمریکا بوده. باید دو تا نکته رو اینجا بگیم. اولا اینکه آقای خمینی 1 سال بود فوت کرده بود و دیگه زنده نبود که بخواد از خودش دفاعی بکنه. دوم اینکه اگر آقای خمینی واقعا مخالف ارتباط ایران با آمریکا بود، چرا توی سال 64 اجازه یک ارتباط فوق محرمانه بین ایران و آمریکا که به ماجرای مکفاله معروف شد داد که در ازاش ایران از آمریکا سلاح می‌خرید و یک گروگان آمریکایی توی لبنان آزاد می‌کرد. خلاصه اینکه رفسنجانی تمام قد در مقابل این گروه افراطی چپ ایستادگی میکنه. تو نماز جمعه 5 بهمن رفسنجانی میگه که اگه ما حتی به صدام حسین کمک هم بکنیم و آمریکا شکست بخوره، کویت دست عراق باقی میمونه و تسلط صدام به خلیج فارس زیاد میشه و در دست داشتن 20% نفت جهان توسط صدام بسیار خطرناکه و ما دیگه بدون اجازه صدام حسین حتی نمیتونیم آب بخوریم. تو 27 مرداد صدام حسین اتباع کشور غربی رو گروگان میگیره و برای اینکه آمریکا به مراکز حساسش حمله هوایی نکنه گروگان‌ها رو تو اون مراکز نگه می‌داشته. تو 27 دی اما آمریکا یه حمله هوایی گسترده به عراق میکنه و صدام از ترس اینکه جنگنده‌هاش نابود نشه
اونا رو میشونه تو خاک ایران. آمریکا هم قبول میکنه که صدام این کارو کنه به شرط اینکه تا پایان جنگ این جنگنده ها به عراق برنگردن. عراق نمیتونه جلوی آمریکا مقاومت کنه و تسلیم میشه. 20,000 عراقی کشته میشن، 175,000 نفرم اسیر میشن و بخش بزرگی از ارتش عراق نابود میشه. عراق از کویت خارج میشه و 52 میلیون دلار به کویت غرامت پرداخت میکنه که این غرامت تا سال 2021 از فروش نفت عراق تامین میشده. حمله صدام به کویت و همکاری ایران با جامعه جهانی برای ایستادگی در مقابل عراق و همچنین کمکش برای آزادسازی گروگان‌ها توی لبنان باعث شد که بالاخره سازمان ملل توی 19 آذر 70 3 سال بعد از پایان جنگ عراق را متجاوزگر جنگ ایران و عراق اعلام کنه. پرز دوکوار تو نامه‌ای استفاده غیرقانونی از زور و نادیده گرفتن تمامیت ارضی یک کشور عضو سازمان ملل رو به عنوان علت درگیری تایید میکنه و آغازگر جنگ میشه صدام و روز حمله میشه 31 شهریور سال 59. حالا برسیم به سوالی که اول ویدیو مطرح کردیم. با توجه به توضیحاتی که دادیم متوجه شدیم که حمله صدام به کویت باعث شد که ایران توی شرایط بسیار ایدئالی قرار بگیره تا بتونه غرامتش از عراق رو وصول بکنه. اما چرا نتونست این کارو بکنه؟ فقط یک جواب وجود داره و اونم رابطه بد ایران با جامعه جهانی بود که گرفتن این طلب رو دشوار میکرد. برای اخذ غرامت بین دو کشور دو راه وجود داره. یکی از طریق تشکیل کمیسیون غرامت در سازمان ملل که این نیازمند قطعنامه شورای امنیت و اعمال فشار قدرت‌های جهانی برای ضمانت اجرای کاره و چون روابط برون مرزی ایران بسیار تیره بود و هست، ایران حمایت هیچ کشور قدرتمندی رو نداشت تا بتونه غرامتش رو وصول کنه. راه دوم هم مسئله حقوقی و شکایت به دادگاه بین المللیه که باز هم برای ضمانت اجرایی نیاز به حمایت قدرت‌های بزرگ و سازمان ملله. اما رفسنجانی با سیاست مشت آهنین پروژه حذف مخالفا چه در داخل کشور و چه در خارج کشور رو کلید زده بود و ترورهای برون مرزی در کنار فشارهای داخلی بر مخالفان شروع شده بود. ماجرای حکم اعدام عباس معروفی، فشار حداکثری بر نویسندگان، حملات مکرر به بیت آقای منتظری و برخوردهای سیاسی با نهضت آزادی در کنار حکم قتل سلمان رشدی، ماجرای میکونوس و ترور سران اپوزیسیون در آلمان، ترور بختیار تو فرانسه، ترور عبدالرحمن قاسملو تو اتریش، ترور کاظم رجوی برادر مسعود رجوی در سوئیس و غیره باعث تیرگی هرچه بیشتر رابطه ایران و اروپا شده بود و مسلماً با این وضع کشورهای غربی حتی ترجیح میدادن که ایران دسترسی کمتری به منابع مالی داشته باشه. علاوه بر همه اینا با توجه به تحریم‌های گسترده علیه ایران، عراق تنها کشوری بود که گریزگاه تحریمی ایران به حساب می اومد که بسته شدن این گریزگاه ضربه بزرگی به ایران میزد و همچنین عراق بازار بزرگی برای کالاهای ایرانی بود و هست. حالا بریم این 97 میلیارد دلار غرامت جنگ رو به پروژه تبدیل کنیم و ببینیم اگر وصول میشد چه پروژه هایی توی ایران انجام میشد و چه مبلغی هم اضافه میومد. من این سوال از چت جی تی پی پرسیدم که 97 میلیارد دلار سال 67 چند میلیارد دلار الانه که با تورم آمریکا حساب کرده شد 260 میلیارد دلار. بعد رفتم تو گوگل جستجو کردم که پرهزینه ترین طرح‌های 20 سال اخیر ایران چی بوده. هزینه ها با دلار 90,000 تومانی گفته میشه. متاسفانه چون تو ایران هیچ شفافیت مالی وجود نداره نتونستیم چیز دقیقی پیدا بکنیم، اما به رقم‌های تقریبی که سایت‌های خبری اعلام میکنن اکتفا کردیم. راه اندازی پارس جنوبی تقریبا 100 میلیارد دلار، کل هزینه تخمینی مترو تهران 18 میلیارد دلار، پالایشگاه ستاره خلیج فارس که بزرگترین پالایشگاه ساخت میعانات گاز جهانه 9 میلیارد دلار، نیروگاه اتمی بوشهر با اینکه هیچ وقت رقم دقیقی اعلام نشد 11 میلیارد دلار، قطار سریع السیر تهران قم اصفهان 2 میلیارد دلار که جمعاً میشه 140 میلیارد دلار
که اگه از 260 کمش کنیم 120 میلیارد دلار دیگه هم اضافه میاد. دیگه بقیه طرح‌های عمرانی ایران میره روی میلیون دلار. مثلا طرح انتقال آب از خلیج فارس به خزر 225 میلیون دلاره. بعد از گفتن این رقمه که تازه متوجه میشیم که اختلاس چای دبش یعنی چقدر. یعنی 13 بار طرح انتقال آب از خلیج فارس به دریای خزر. میبینیم که برخلاف حرف مسئولین اتفاقا تحریما اثر بزرگی بر ما گذاشت. اولا تحریم ها وضعیت کشور ثروتمندی مثل ایران رو به این وضعیت کشوند و مافیاهای قدرتمندی رو از دلش خارج کرد. اگر ما یه سوال بکنیم از ملت ایران بگیم چند درصد شما متوجه شدید که تحریمی اتفاق افتاد، مطمئن باشید پاسخ نزدیک به 0. یعنی تحریمی که کردن مثل اون پشهه بود که رو درخت نشست. دوما برای اینکه در ظاهر نشون بدیم که تحریما هیچ اثری رومون نداشته در حالی که داشته از درون داغونمون میکرده، مجبور شدیم دست گدایی در مقابل کشوری دراز کنیم که 8 سال به خاکمون تجاوز کرد و بهترین جوانهای ما رو به کشتن داد و زیباترین شهرهامون رو به ویرانه تبدیل کرد. امیدوارم که روزی ایران دست از اشتباهات خودش در مقابل دشمنی با جهان برداره و این توهم که جهان به دنبال تضعیف کردن ماست رو کنار بذاره، چون این فقط خودمونیم که داریم خودمون رو تضعیف میکنیم و به مرحله نابودی میکشونیم.